در این ویدیو راجع به این صحبت میکنیم که تغییر دولت آقای رئیسی و انتخابات جدیدی که در ایران برگزار خواهد شد چه تأثیری بر بازار املاک و سرمایه گذاری ملکی ایران خواهد گذاشت. سلام عزیزانم، زنده باشید، با حال خوب. دولت آقای رئیسی یه سری برنامه‌های اساسی داشت که اخیراً هم رئیس جمهور یک دستوری به دستگاه اجرایی داد، گفت بیایید آیین‌نامه‌های خودتون رو مصوب کنید که ببینیم اینو چجوری اجرا بکنیم. همینطوری که در یک ویدیو دیگری در موردش صحبت کردیم، مهمترین بخشاش این بود که اولا سقف قیمتی برای اجاره بها گذاشته بشه، از خانه‌های خالی مالیات دریافت بشه و همینطور طرح‌های تشویقی و تنبیهی قرار داده بشه که زمین‌های بایر، زمین‌های مسکونی ساخته بشن، نوسازی بشن و در واقع به آپارتمان‌های شهرها افزوده بشن. سعید زمانی هستم، کارشناس املاک. از شما دعوت میکنم برای اینکه بتونید تحلیل خوبی در بازار مسکن داشته باشید و همینطور سرتون کلاه نره، دوره سرمایه گذاری ملکی و دوره پیشگیری از کلاهبرداری که تو سایت ملک شناسی موجوده، از اکانت اینستاگرام و تلگرام ما هم میتونید خریدشون بکنید. اینا رو تهیه بکنید و حتما استفاده کنید. نکته شماره یکی که احتمالاً با این تغییر دولت یه مقدار به تأخیر خواهد افتاد و شاید دیگه به تابستان امسال این برنامه‌ها کارش کشیده نشه، تعیین سقف اجاره بها هستش و از این نظر میتونست که بیاد رو بازار املاک یه مقدار اثر کنه، مثلا سرمایه گذاری ملکی رو کم کنه و قیمت اجاره رو تا حدی کنترل کنه که فکر میکنم با اتفاقی که افتاد این طرح یه مقداری معطل بماند. دومین مسئله‌ای که حدس میزدم در آینده اثر بگذاره هنوز هم پابرجاست. فکر کنم دولت بعدی هم این سیاست رو ادامه بده، اینکه سیاست‌های تنبیهی و تشویقی بذارن، مثلا مالیات یا تراکم بهشون بدن که زمین‌های بایر ساخته بشه. احتمالاً دولت بعدی این رو پیگیری خواهد کرد و میتونه اولا خبر خوبی باشه واسه اونایی که زمین دارن و نزدیک مناطق مسکونیه و امید به ساخت و تغییر کاربریش داشتن، اما در مناطقی که امکان ساخت و ساز وجود داره ظرف 2 سال 3 سال 4 سال آینده یه مقداری رقابت فروش میره بالا، یه مقداری کنترل قیمت انجام خواهد شد و من فکر کنم تغییر دولت در این مسئله خیلی اثر ندارد. سومین موضوعی که خیلی مهمه این هست که دولت آقای رئیسی داشت با جدیت پیگیری میکرد مسئله مسکن ملی رو که بسازه توی 1 سال آخر دولتش تحویل مردم بده. حالا یه مقداریش آماده شده و تحویل داده خواهد شد، ولی مطمئنم با وضعیت جدیدی که پیش اومد یه مقداری از اون تعجیلی که دولت داشت برای تحویل یه تعداد زیادی از واحدها کاسته خواهد شد. موضوع کنترل تورم هم به نظرم تغییر خاصی درش ایجاد نخواهد شد، در زمینه مسکن منظورمه، و اون قسمت هایی که رقابت فروش بالاست، واحد نوساز زیاده، واحد آماده فروش زیاده، فعلا تورمی نخواهیم داشت با توجه به رکود بازار. و قسمت هایی از شهرها از جمله تهران که رقابت فروش پایینه و تعداد واحدهای آماده فروش نسبت به متقاضیان، نسبت به تعداد مشتریها، تعداد واحدهای فروش کمتره، تو اون مناطق حدس من اینه که ماهیانه 2 تا 3% رشد قیمت داشته باشیم که حالا اون رشد قیمته شاید در طول 1 ماه اتفاق نیفته، مثلا جمع بشه یهو بعد 6 ماه، بعد 5 ماه اتفاق بیفته، این ممکن هست. ولی تورم در مناطقی که رقابت فروش پایین است و مشتری و متقاضی بیشتر است، رکود اونقدر شدید نیست، تورم 2 تا 3% به نظر من ماهانه کاملا طبیعی خواهد بود.